سلام، به سونر استودیو خیلی خوش اومدین. شیدا پورمصیب هستم و توی این آموزش میخوام بهتون بگم که چطوری داخل کرتن وال درب قرار بدیم. اول از همه من میام از قسمت وال یه دونه کرتن وال انتخاب میکنم که حالا شبکه بندی شده باشه و به این شکل میکشمش. ارتفاعش روی مقدار مشخص میکنم، مثلا میذارم روی 4. خب حالا بیام توی این قسمت قرار میگم. من اگر بیام از قسمت دور یه دونه در رو انتخاب کنم، اجازه به من نمیده که من روی هیچ کدوم از این پنل ها دربم رو قرار بدم. پس باید بیام چیکار کنم؟ میام روی یکی از این نگه میدارم و کلید تب رو روی کیبوردم میزنم و یکی از این پنل ها رو انتخاب میکنم. حالا از این قسمت این پین داره، پینش رو باز میکنم، آن پینش میکنم و حالا میام دوباره توی این قسمت میتونم بهش هر چیزی نسبت بدم. من میام توی اینجا بهش یه دونه دیوار معمولی نسبت بدم و حالا اگر بیام در قسمت درب میتونم درب رو روی این دیوار قرار بدم. حالا اگر من میخوام درب شیشه‌ای داشته باشم باید چی کار بکنم؟ دوباره مثلا من میام این رو آنپین میکنم، دیلیتش میکنم، دوباره این خط رو میگیرم، ریموو سگمنت رو میزنم، یه دونه از این سگمنت ها رو من ریموو کردم. یه بار دیگه انجامش میدم، میام یکی از اینها رو میگیرم، آنپینش میکنم، دیلیت میکنم و حالا این روی این سگمنت کلیک میکنم، توی این بالا بر من میاره میزنه add remove segments، این رو میزنم، دوباره روی این پایینی کلیک میکنم و بر من پاک میکنه. حالا دوباره میام روی یکی از این خطوط نگه میدارم، تب رو میزنم، اون پنل مورد نظرم رو انتخاب میکنم، آنپینش میکنم. حالا توی این قسمت میام از قسمت edit type و توی این قسمت load رو میزنم. توی قسمتی که یه سری بهتون توی استوری ها گفتم که چطوری میتونیم بشناسونیم که از کدوم لایبرری برای ما استفاده کنیم. یعنی من الان لایبرری 2021 رو دارم، بازش میکنم توی این قسمت لود و از قسمت دورز برای خودم یه دونه درب شیشه‌ای انتخاب میکنم. این رو انتخاب میکنم، اوپن و اوکی. به همین راحتی درب ما اینجا ایجاد شد. اگر من میخواستم اون درب رو همینطوری وارد اینجا بکنم نمیتونستم لودش بکنم، پس حتما باید از مسیر کرتن وال ها برید و یکی از این پنل ها رو انتخاب کنید، دوباره از ادیت تایپ لود کنید و وارد صحنه‌تون کنید. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه، دوستش داشته باشین و حتما لایک کنید. هر سوالی داشتین کامنت بذارید. سیو یادتون نره.